با سلام و عرض ادب و احترام خدمت شما همراهان گرامی و کاربران عزیز چنل ارزینو. خوش اومدید به چنل خودتون. خب بچه‌ها یه بار دیگه در خدمتتونیم و طبق گفته‌هایی که توی کانال تلگرام توی 2-3 روز گذشته بین ما و شما کاربرای عزیز رد و بدل شد و خودتونم حتما خبر دارید، کیف پول فاست پی اومده و 2-3 روز پیش یه آپدیت بسیار جدیدی رو داده. توی آپدیت جدیدی که اومده داده کل اون روال گذشته رو تغییر داده، یعنی اون کادرای و پنجرهایی که داشت، کلا گزینه‌ها همه رو تغییر داده، اما دامنش همه چیزش همونه، سرورها همونه، فقط اومده یه آپدیت جدیدی داده. آر پی بهت میده، پوینت میده، دیلی لاگین میده، فاست بهت میده و کلا تغییر داده، یه تغییر اساسی رو داده. خب ما حالا اومدیم این آپدیت رو بذاریم براتون ویدیوشو و ما که گفتیم اومدیم آپدیت رو بذاریم از 0 تا 100 آموزش کیف پول فاست پی رو به شما کاربرای عزیز آموزش بدیم که اگه کاربری هم جدیدن وارد چنل یوتیوب ارزینو شده بتونه با فاست پی دیگه راحت با دیدن این ویدیو کار کنه. هرچند که فاست پی توی این آپدیت جدیدی که داده بچه‌ها درآمد هم گذاشته، یعنی شما میتونید کیف پول فاست پی رو فقط به صرف یک کیف پول نگاه نکنید، درآمد هم اومده داخلش براتون تدارک دیده که شما هر روز میتونید روزانه مقداری USDT درآمد ثابت داشته باشید. پس با من همراه باشید. میخوام 0 تا 100 آموزش ثبت نام همه رو بهتون بگم تا حتی واریز، برداشت، سواب کردن، اون گزینه‌هایی که مرتبط به کار ما هست و ما باهاش کار داریم رو همه رو میخوام بهتون بگم، در کنارش درآمدش رو هم بهتون بگم. پس بشینید ویدیو رو کامل ببینید و انشالله که در آخر ویدیو هم بتونید درآمد خوبی رو بگیرید، هم لذت ببرید از واریز و برداشت کردن درآمدهاتون. بریم برای ادامه ویدیو. خب بچه‌ها من گوشیمو انتقال دادم روی صفحه دسکتاپ، چون که بیشتر شما کاربر عزیز میدونم که با گوشی دارید کار میکنید و درآمدا رو به کیف پول فاست پی هم با گوشی دارید وارد میشید. من با گوشی آموزشو میدم که راحت‌تر باشه براتون. فقط یک نکته رو قبلش بگم بچه‌ها، فاست پی من الان 2-3 ساله که دارمش، اصلا قندشکن رو نمیپذیره. حتما باید قندشکنتون روشن باشه. اگر الان میبینید توی گوشی من قندشکنم کامل خاموشه و فقط از طریق اینترنت وای فای دارم شیر میکنم و روشن هستش و قندشکن رو کاملا گیر میده. 2 تا چیز خیلی حساس روش، یکی قندشکن هستش بچه‌ها، یکی هم یکی قندشکن بود، یکی هم 3 اکانته یا 2 اکانته کردن. فاست پی تا 2 تا یا 3 تا اکانت رو زیاد حساس نمیشه، اما اگه بخوای 4-5 تا اکانت دیگه با ایمیل های مختلف بسازی دیگه اونجاست که میاد و خدای نکرده بنت میکنه و داراییتو از دست میدی. نهایتا دیگه خیلی بخوای زیاده روی کنی 2 تا اکانت فاست پی میتونی برای خودت بسازی، از اون بیشتر دیگه ریسکش بالاتر میشه. من خودم الان 2 تا دارم و از همون 2 تا دارم استفاده میکنم. نکته آخرم اینه که فاست پی بچه‌ها هم توی تلگرام فعالیت داره، هم از طریق مرورگر که من ابتدا مرورگرشو میگم و در پایان یه سری هم به تلگرام میزنی و اونجا رو هم بهتون میگم. شما توی مرورگرتون روی لینک، البته من لینک فاست پی و تمام لینکایی که این ویدیو نیاز داره رو فقط داخل وبسایت ارزینو قرار میدم. وبسایتمون هم لینکش رو داخل کامنت ها میذارم، روش بزنید و وارد وبسایت ارزینو بشید. وقتی که لینک فاست پی رو توی مرورگرتون زدید، این لوگوی و این نام براتون بالا میاد. شما با قندشکن خاموش روش یه بار بزنید. حالا چون من قبلا ثبت نام کردم، الان اگر روی لاگین بزنم ایمیل پسوردمو بدم برام خروج میزنه، اما برای شما ببینید خودشون قندشکنم خاموش بود، خود شناسایی که از چند لحظه ثبت کردم، اما الان من اینجا خروج رو میزنم و دیگه توضیحات تکمیلی رو میخوام بهتون بدم. بذارید من سفرم به این شکل کنم. خب شما وقتی که وارد بشید به لینک بزنید میایید توی صفحه ثبت نامش. خب شما چون اکانتی نساختید، حالا ما میگیم کاربری هستید که اصلا اکانت نساختید تا حالا، شما اینجا میایید توی این کریت اکانت میزنید. بچه‌ها ثبت نامش هم جدیداً خیلی آسون شده، یه خورده سختگیری‌هاشون رو کمتر کردن. شما اینجا باید یه ایمیل وارد کنی و یه یوزرنیم وارد کنیم. مثلا اینجا یه یوزرنیم هم زده، مثال زده، گفته ساتوشی. حالا شما مثلا هر یوزرنیمی که دوست دارید رو میتونید وارد کنید که گفته بین 3 تا 18 کاراکتر هم باید بیشتر نباشه و اینجا چند تا مثال هم براتون زده، گفته مثلا به این شکل باید باشه. حالا یه چیزایی رو اینجا نوشته، گفته شماره باید باشه توش و مثلا حروف بزرگ و کوچیک هم توش داشته باشه. و پسورد هم که گفته پسورد بذار و پسورد حتما جای بنویس که یادت نره که بعداً به مشکل نخوری و روی کریت اکانت بزن. برای کسایی که
جدیداً اکانت درست میکنن روی کریت اکانت وقتی بزنی بعد از این یه ایمیل، یه کدی به ایمیلت ارسال میشه. حتما به اون ایمیلی که دادی برو اون کد رو بردار و بیار توی کادر وارد کن. 100% اینو ازت میخواد برای کسایی که اولین بار باشه ساخته اکانت کنن. اینجا کانتینیو واید تلگرام زده برای زمانیه که شما مثلا ایمیل دادی، درست کردی اکانت تو و میای خروج میزنی و اینجا روی تلگرام کانتینیو که بزنی یه از طریق، اگه فاصله پی تلگرام قبلش داشته باشی، از طریق تلگرامت میتونی با مرورگرت به هم پیوند بدی که اونو خودم در ادامه توی تلگرام بهتون میگم. اگه اینجا هم نزدید مشکلی نداره. فقط شما ایمیل رو، یوزر نیم و پسورد رو بزنید، کرید اکانت رو بزنید و بعدش یه کد به ایمیلتون ارسال میشه. اون کد رو بردارید بیاید وارد کنید و تمام. دیگه هیچ کاری دیگه نمیخواد. اگر دارم اول ویدیو میگم، اگر مثلا یکی یا دو تا فاصله پی دارید میخواید سومی رو بسازید بهتون خطا میده، زیاد اصرار نکنید که بنتون میکنه. چون که دیدم کاربری بودن که دو تا اکانت داشتن قبلا، یا پسورد یادشون رفته بوده به هر نحوی، اومدن سومی رو بسازن بهشون خطا داده. دیگه اونجا نمیشه برادر من، چون قبلا سالمگاری کردی، پسوردت رو یادداشت نکردی، یادت رفته و حالا چون دو تا اکانت قبلا زدی تو سومی دیگه همش خطا میده. بعضیات دیگه روش حساس نشو و نزنش. خب روی ساینین من میزنم، چون قبلا من اومدم اکانت ساختم و میبینید اینجا من دو تا ایمیل برای من بالا میاد و هم ایمیل اصلیمو اونجا میدم و خودش ساینین رو برام میزنه. قبلا شما وقتی میدادید کپچا دو تا می آورد، ولی الان دیگه یه بار که همون کپچا رو بزنید دیگه نمیاره و خودش توی قسمت لاگین که میزنی برات ورود رو میزنه. وقتی که وارد بشی این صفحه بچا صفحه‌ایه که براتون آورده و میاره توی آپدیت جدیدش و قبلا اینجوری نبود. کلا قبلا یه جور دیگه بود کسایی که فاصله پی داشتن و این پایین که می اومدی اینجا ردیف ارزها رو میزد برات، اما کلا دیگه الان اومده و مثلا حالت نموداری واریزیات برات زده که چه مقدار درآمد توی اون روز برات واریز شده. وقتی که توی این پنجره اومدی، این پنجره نامش اوورویو یا همون پنجره داشبوردت هست و اینجا موجودی تو برات نوشته، موجودی کلی رو نوشته. حالا هر ارزی رو داشته باشی بر اساس دلار اینجا برات زده. زیرش هم میبینید که زده 13 کوین، یعنی شما هر موقعی که دیلی ریوارد بزنی یک کوینی رو بهتون میده. حالا بزنیم اینجا ترجمه مرورگر رو فعال کنم. من فارسیشو زدم و حالا دیگه بچه‌ها تمام جاهایی که مهمه و ما نیاز داریم کلا توضیحشون میدم. خب گفتم این اوورویو داشبورد یا همون نمای کلی میای داخلش. اولی هم که ورود میزنی، هر روزی که یه بار ورود بزنی اینجا یه دیلی ریوارد میاره، کلایم رو میزنی و یه مقداری آر پی یا همون کوین رو بهت میده. خب اینجا وقتی وارد شدی، خب یه خورده که پایین تر بیایی گفتم برات جزئیات رو میزنه، درآمد امروز، پرداختیایی که گرفتی برات واریز شده و اینجا ادعایی که مثلا کردیم. الان 4 روز مثلا اومدم دیلی ریوارد دادم و اون کوینی که گفتم رو گرفتم. اینجا تاریخچه رو زده و اینجا امتیازایی که گرفتی رو کلا زده برات که در ادامه بهت میگم که مثلا اینجا هم زده 10 روزانه 10 آر پی درخواست دهید، افزایش درآمد 24 ساعته رو فعال کنید، یا با یه خورده این بغلش نمیدونم حالا چی زده، اینجا هم یه خورده زده گفته مثلا هر نمیدونم چند 10 تا آر پی برابر با یه ساعتش. مثلا ما الان 4 روز که اومدیم و هر مقدار 10 تا آر پی که بگیری یه دونه ساتوشی خودکار میره توی موجودی ساتوشیات. حالا توی تاریخچه که چیزی نیومده، ببینم توی تاریخچه میزنه، نه اینجا نیست. بیت کوین واریز چیزی که نزد اینجا، ولی خب من اینو حالا پیگیر میشم که واقعی یا خیر. احتمال 100% دیگه زده هر 10 تا آر پی روزانه، یعنی اون دیلی ریواردی که میگیریم. مثلا من 13 تا سکه گرفتم، احتمالاً یه دونه ساتوشی اومده توی بیت کوینام اضافه شده. خب قسمتایی که ما کار داریم بچه‌ها، اینجا روی کیف پول ما کار داریم. این بالا روی کیف پول میزنی، بعد از اینکه ثبت نام کردی کارات انجام دادی، اینجا واریز داره، برداشت داره، سواب داره و ارسالی که علامت تلگرام داره که اینم بهتون میگم به خاطر چیه. شما برای واریز کردن به فاصله پی شما ابتدا روی واریز میزنی و اینجا یه پنجره برات باز میشه و بهت میگه ارز مد نظر رو انتخاب کن. میای اینجا روی فلش میزنی، مثلا هر ارزی رو که میخوای انتخاب کنی رو اینجا انتخاب میکنه بچه‌ها. مثلا هر کی رو ما میایم مثلا اینجا دوج رو انتخاب میکنیم، مثلا میخوایم از صرافی یا از یه جایی کسی برامون دوج کوین واریز کنه، دوج رو انتخاب میکنیم و اینجا یه آدرس دوج کوین که فقط مربوط به همین بلد شما هست بهتون میده و اینجا هم حتما هم ترجمه رو بزنید که براتون فارسی کنه مرورگر براتون و گفته حداقل سپردم این مقدار، یعنی 301 که خیلی هم قیمت پایینیه میتونی واریز کنی و یعنی دیگه مینیمم نداره میشه گفت اینجوری. و 301 میتونی واریز کنی، آدرس کپی میکنی و به اون صرافی یا به کسی که میخوای برات واریز کنه میدی، برات واریز میشه.
برای برداشتم اینجا روی برداشت میزنی. برداشتش بچه‌ها به نحویه که شما، حالا در ادامه میگم، آدرسی که میخوای بدی به اینجا باید این آدرس رو قبلا لینک کرده باشی. اگه یه بار آدرس رو قبلا لینک کردی و میخوای دوباره به همون آدرس وارد کنی دیگه نمیخوای لینک کنی. اینجا اگه ببینی ریز زده آدرس های لینک شده، 3 تا یا 4 تا آدرس من قبلا لینک کردم. اگه شما اینجا اومدی آدرس مثلا صرافی بیت کوین رو دادی و ارور داد بهت، باید بری لینکش کنی که ادامه بهت میگم که چجوری بری لینکش کنی. اینجا ارز رو انتخاب میکنی برای برداشت و این پایین هم آدرس رو پیست میکنی. اینجا مینیمم هر چقدر که حالا مثلا 600 تا توش یا 1000 تا توش هست اینجا وارد میکنی، یا اینجا روی مکس میزنه خودش خودکار برات وارد میکنه چه مقدار میخوای برداشت کنی. اینجا 2 تا گزینه داره، گفته عادی اگه میخوای برداشت بشه 4 ساعته برات به اون مقصد واریز میشه، یا اگه میخوای اولویت دار باشه سریع واریز بشه اینجا سریع رو انتخاب میکنی. گفته 5 دقیقه‌ای برات واریز میکنم اما کارمزد زیادی میگیرم. اگه اینجا روی عادی رو انتخاب کنم این گفته که کارمزدی که میگیرم 1000 ساتوشیه روی عادی بودنش، و روی اولویت دارش گفته 5000 ساتوشی من کارمزد میگیرم. مقدار خیلی زیاده. اولویت دارش اگه خواستید حتما عادی رو انتخاب کنید، اما بهتون یاد میدم که کدوم ارزها رو انتخاب کنید که کارمزد کمتری بدید، چون توی فاست پی سواب کردن یا تبدیل کردن به ارزها رایگانه، آنی هم برات تبدیل میشه. خب پس اینجا دقت کنید، همیشه هر ارزی رو انتخاب میکنید کارمزدش رو براتون اینجا زده. خب شما اینجا آدرسی که میخواید وارد کنید گفتم قبلا باید لینک کرده باشی، یعنی یه نامی برای اون آدرس انتخاب کرده باشی و لینکش کرده باشی. الان اینجا بیت کوین رو که من انتخاب کردم، اینجا می‌بینید که گفته شما 3 تا آدرس قبلا لینک کردی و من برای هر 3 آدرس یه نامی انتخاب کردم. یکی رو گذاشتم بیت، یکی رو گذاشتم بیت کوین، یکی رو گذاشتم بیت 2. حالا شما میتونید توی زمان لینک کردن مثلا بذارید صرافی فلانی، صرافی فلانی، یا آدرس مثلا ولت فلانم، آدرس ولت فلانم، اینجوری بذارید که بعدا شناسایی بشه راحت‌تر بتونید انجام بدید. برای اینم که اینجا لینکش کنید باید اینجا رو ترک کنید، یعنی اینجا رو بیایید بیرون و روی این گزینه آدرس های مرتبط بزنید. حالا من یه لحظه به انگلیسی برگردونم. خب میبینید که آدرس های مرتبط رو زده لینک آدرس. روی لینک آدرس میزنی و اینجا میگه که مثلا اون آدرسی که میخوای مقصد باشه رو باید اینجا لینک کنی. شما میای چیکار میکنی؟ شما میای اینجا ارزتو مثلا انتخاب میکنی، مثلا بایننس رو من انتخاب میکنم و گفته مثلا آدرس کوین، اینجا من آدرس رو میزنم، آدرسی که مثلا از اون صرافی یا از اون ولت داری اینجا میزنی و اون نامی که بهت گفتم رو اینجا وارد کنی. اینجا میای مثلا میزنی آدرس پی ام پی صرافی مثلا بیتوین یا صرافی مثلا نوبیتکس، اینا رو میزنی و اینجا روی لینک روشن میشه برات، میزنی و برات ثبت میشه، یه کد ثبت رنگ میاد و ثبت میشه. بعد از اینکه ثبت شد میری توی برداشت مثلا پی ام پی، اونجا آدرس برات پین شده دیگه، انتخاب میکنید زیر همون قسمتی که الان بهت گفتم. بذارید من برگردم دوباره توی توی برداشت مثلا برداشت بیت کوین. خب اینجا بچه‌ها میبینید که وقتی شما توی لینک آدرس گرافی لینک کردی اینجا دیگه برات میزنه، مثلا ایرانی اگه نوشته باشی اینجا برات زده که نوبیتکس بیتوین، یه روی اون نوبیتکس میزنی، آدرس خودش خودکار اینجا برات ثبت میشه و میتونی خیلی راحت و کوتاه‌تر زمان کمتری برداشت رو انجام بدی. خب گزینه بعدی گزینه سواب هستش که تبدیل گفتم اینجا رایگانه، روی سواب میزنی و اون ارزی که داری، مثلا من بیت کوین دارم اینجا بیت کوین انتخاب میکنم و این زیرم مثلا هر ارزی که دلت بخواد رو انتخاب میکنی، مثلا پپر رو میخوای انتخاب کنی مکس رو میزنی و خودش اون مقداری که داری مثلا به پپر تبدیل میشه، یا برعکس مثلا اینجا میشه برعکس میشه، مثلا پپر رو انتخاب میکنی و اینجا به بیت کوین انتخاب سواب میکنه. الان مثلا من این مقدار پپر رو به بیت کوین مثلا تبدیل کنم میشه تقریبا 2 4 60 تا ساتوشی. کانفریم رو بزنم اینجا ببینید که آنی تیک خورد و گفت 60 تا ساتوشی به حساب بیت کوین واریز شد، یعنی تبدیل شد و الان پپر من دیگه صفره آنی. پس اینجا هر ارزی رو و هر ارزی که خواستی برات تبدیل میکنه. و برای برداشتم که گفتم بهتون میگم چه ارزایی رو راحت‌تر برداشت کنید بچا، چون بیت کوین رو مستقیم بخوای برداشت کنی یا هر ارزهای دیگه مثلا خود تتر یا ارزهای دیگه که کارمزدشون خیلی زیاده است، توی فاست پی ارزهایی که کارمزدشون کم بود، حالا من توی آپدیت قبلیش میدونم یکی پالیگون بود بچا. حالا بذارید من الان پالیگون رو انتخاب کنم یا همون ماتیک قدیم رو. اینجا من ماتیک رو انتخاب کردم، اینه بچه‌ها این ماتیکه. خب ماتیک یکیش کمه و یکی دوج کوین کمه، یکی پی ام بی کمه و اینا کارمزدشون خیلی کمه. حالا بریم توی ولت، من کارمزد بهتون نشون بدم. مثلا روی پالیگون بچه‌ها میزنم، روی قسمت پالیگون میزنم. خب کارمزد پالیگون ببینید زده 203، یعنی اگه شما پالیگون رو
بخوای به صرافی برداشت کنی، مثلا بیت کوین داری $10، خب بیت کوین که زیاد ازت میگیره، مثلا $5 میگیره یا $1 میگیره، بخوای کمتر برداشت کنی میای پالیگون رو انتخاب میکنی و پالیگون رو به صرافی میریزی، به صرافی نوبیته، بیتفین، هر صرافی که داری. چون پالیگون که تمام صرافی ایرانی لیست شده، میتونی مثلا پالیگون رو برداشت کنی اونجا پالیگون رو بفروشی، یا که نه مثلا بیای پی ام بی رو برداشت کنی. حالا پی ام بی رو میزنیم، مثلا اینجا میای و پی ام بی رو انتخاب میکنیم. پی ام بی کارمزدش زده مثلا 4 تا 0 576 میلیون که خودش هم زده. این مقدار پایینیه، چون مثلا من خبر دارم که تا 301ش میشه 100,000 تومان، اما این شاید خیلی پایین میشه، 20,000 تومان هم نشه. مثلا پی ام بی هم میتونید برداشت کنید چون کارمزدش خیلی پایینه. خب اینجا ارزا رو تونه تونه بیاد خودت بزنید و خودتون بزنید و ببینید کارمزدش چقدره. گزینه بعدی گزینه هیستوری یا تاریخچه است که میخوای تاریخچه واریز برداشت تو ببینی، اینجا میتونی ببینی. اینجا گزینه آل زده که همه رو نشون میده. اگه میخوای فقط کلایمات رو ببینی، روی فاست کلایم میزنی، مثلا کلایمایی که انجام دادی توی قسمت درآمدی رو برات نشون میده. اگه خواستی واریزیات رو ببینی، اینجا واریز رو میزنی، دپوزیت و بعد چیزایی که واریز کردی رو برات نشون میده. اگه خواستی برداشت رو بزنی، برداشت نشون میده. اگه خواستی ترانسفر رو بزنی، ترانسفر شما وقتی میخوای از فاست پی به فاست پی دیگه برداشت یا واریز کنی، اونجاست که بهت نشون میده. حالا اینجا توی قسمت ولت اینجا زده بود بچا، یه قسمتی بچا اینجا بود که برای ارسال کردن. بذارید من ولت رو بزنم. اینه بچا، سنت زده بود، علامت تلگرام هم گذاشته بود. اینجا شما اگه روی سنت بزنید، اینجا میگه هر ارزی که میخوای برداشت کنی میتونی فقط توی قسمت سندی که گذاشته فقط به فاست پی میتونی. مثلا شما میخوای به فاست پی دوستت واریز کنی، دیگه نمیخوای آدرس بری پی ام بی رو بگیری کپی کنی یا لینک کنی، روی سند میزنی توی ولتت که علامت تلگرام کنارش داره، لوگوی تلگرام. اینجا میای گفته که یوزرنیم یا ایمیل، خب بیشتر ایمیل فاست پی دوستتو میگیری که زیرش هم زده گفته فاست پی اکانت، ایمیلشو میگیری و تعداد انتخاب میکنی و برداشت رو میزنی، یا هر ارز دیگه. مثلا اینجا میای ارز مثلا پی ام بی رو انتخاب میکنی، خب اینجا ایمیل فاست پیشو میزنی و تعداد رو میزنی. حالا این پایین یه ممویی هم داده. خب ممو مثلا شما یه یادداشتی، یه چیزی مثلا اینجا یادداشت میزنی، حالا نزدی هم نزدی، اینجا زده که اختیاری، ممو اختیاری. حالا بذارید من اینجا ترجمه رو بزنم که قشنگ شما متوجه بشید. ببینید گفته یادداشت اختیاریه، نزدید هم نزدید، فقط برای طراحی یا یه چیزی زدن اینجا. شما فقط ایمیل رو درست بزن، ایمیل فاست پی دوستت یا هر کسی هست اینجا درست وارد کن، تعداد رو بزن و ارسال رو بزن. آنی دیگه بدون کارمزد آنی براش ارسال میکنه به فاست پی دوستت یا هر کسی. خب این از قسمت‌های مهمی بود که توی ولت بهتون گفتم. این قسمت‌های دیگه بچه‌ها لینک آدرس رو گفتم، استخراج شرط‌بندی رو اصلا سراغش نرید، چیز مهمی نیست. ایردراپ هم که هر زمانی که ایردراپ بده، من یه بار شرکت کردم اینجا، می‌بینید که گفته ادعا کرده فیورو میداد و من 11 و خورده فیورو، 12 تا فیورو یا 13 تا فیورو گرفتم. البته بیشتر بود کنم، 100 تا 200 بود گرفتم. و ایردراپ هر زمانی که بده من خودم شما رو توی کانال تلگرام مطلع می‌کنم. خب بچه‌ها قسمت درآمدی که گفتم اول ویدیو که آپدیت داده و خیلی باحال، درآمد ثابت روزانه بهتون میده، این قسمته. شما وقتی که وارد میشید این کاری که گفتم تا الان رو دیگه انجام بدید، از اول بهتون گفتم رو. و دومین کار اینه که روزانه حالا واردش بشید و وقتی که وارد شدید اینجا زده شیرالات آماده استفاده، شما روی این گزینه میزنی. وقتی که روی این گزینه زدی ابتدا خودش میره قسمت فاست یا شیرالات. شما این قسمت رو فعلا بیخیال شید و بیاید قسمت پی تی سی رو انتخاب کنید. این بالا روی پی تی سی میزنی و اینجا کلی تبلیغ بهتون میده، کلی تبلیغ که میبینید زیرش هم مبلغ یو اس دی تی که بهتون میده رو زده. کلی تبلیغ بچه‌ها، یعنی راحت روزی فکر می‌کنم $0.5 از این قسمت بگیر. اینجا ببینید الان گفته 30 ثانیه این تبلیغ رو ببین و 1 سنت بگیر، 1.5 سنت بگیر. خب این از این قسمت. پایینش مثلا زده باز 0.08 سنت بگیر. ببینید پایین به ترتیب به پایین که میری قیمتا تغییر میکنه. کلی تبلیغ میتونی روزانه، هر روز هم این دوباره براتون رفرش میشه و آپدیت میشه، دوباره میتونید به تبلیغا رو بزنید و تماشا کنید و یو اس دی تی مستقیم یعنی شما وقتی که میزنی برمیگردی خودش دیگه این مقدار مستقیم میره توی تتر، توی همون درآمدت میشینه. نه نیاز نیست که مثلا چک کنی یا از جای برداشت کنی، خودش میره داخل تتر برات میشینه، همش هم تتر میده. قسمت بعدی قسمت آفروال یا همون پیشنهاد دیوار هستش. شما اینجا روی آفروال اگه بزنی میای پایین، اینجا مثلا گفته که قبلا از آفروال من این مقدار تونستم مثلا با تبلیغ دیدن تونستم به دست بیارم.
و اینجا می‌بینی که گفته آفروال‌های مختلفی داره، مونولیکس داره که تبلیغ چند تا تبلیغ روزانه هر روز میذاره. قسمت حالا یکی دیگه داره، این غارتگرانه خورده، ترجمه چون زدم اینجا غارتگرانه خورده، بذاریم من ترجمه انگلیسی کنم. خب لوتاپلی داره، مونولیکس داره. فعلا توی این چند تا آفروالی که میبینم فقط مونولیکسه که بدون قند شکن برای ما ایرانی میاد بالا و تبلیغ هم داره. روی قسمت اد میزنی اینجا میبینی که روزانه مثلا روز 3 تا، فردا میشه 4 تا، پس فردا میشه 5 تا. اینجا میزنی و یه مقداری اینجا میبینی که الان اینو گفته 3 سنت میده. بچه‌ها همین تبلیغو گفته 3 سنت بهت میده. الان من مثلا روش میزنم، اینجا یک نمادی میاد، یک نواری میاد، پر میشه. وقتی پر شد 3 سنت میره توی حسابم، به عنوان تتر میشینه. خب این تموم شد، باید کپچاش تیک بخوره. خب تیکش خورد و اون مبلغ دیگه رفت توی حسابمون. حالا برمیگردیم میریم میخوایم توی بلد ببینم توی تاریخچه بریم آیا میبینیم 3 سنت رو میزنه یا خیر. خب توی تاریخچه که نیومده، چون درآمد توی تاریخچه اینجا نیومده. خب حالا میای پایین‌تر، یه بار من صفحه رو رفرش کنم. بذارید دوباره بریم یه تبلیغ دیگه ببینیم که الان موجودی من اینجا 8 دلار 35 سنت. اینجا بریم دوباره من همون مونولیکس چون 3 تا داره، 3 تاشو ببینیم با هم دیگه، خالی از لطف نیست، ببینیم چه جوری واریز میکنه. اینجا عدسش انتخاب کنم مونولیکس رو. سه تاش هم هر کدوم 3 سنت، یعنی 3 تا 3 سنت، تقریبا 10 سنت از مونولیکسش فقط میده. خب اینو هم بزنم. البته آفروال فکر کنم بچه یه مقداری دیر واریز میکنن، چون شما میبینید توی بالاخره یه وبسایت دیگه داری تبلیغش رو میبینی که از طریق فاست پی براتون اومده قرار داده، یه مقداری فکر میکنم چند لحظه دیر میشینه توی حساب. خب آخرین تبلیغ هم بزنیم. دیگه کپچن که خوشبختانه با وای فای خودش میخوره. خب دیگه هم خورد. حالا برمیگردیم توی صفحه اوورفیو. هنوز که 8 دلار و 35 چیزی فعلا اینجا نشون نمیده توی تاریخچه. خب اینجا میاد بچه‌ها، اینجا میاد، ببینید اینجا. پس شما توی قسمت آفروال هر چی آفروال ببینید اینجا میاد بچه‌ها. میبینید اینجا زده شما این مقدار تو الان گرفتی. قبلا من 18 بود اگه اشتباه نکنم، یا 20 بود یا 18 بود دیگه. حالا چند لحظه برگردید عقب خودتون میبینید اینجا 14 بود. بله 14 بود اینجا زده بود، الان شده 23 تا. خب گفته تبدیل در 100، یعنی گفته چی؟ 100 USDT مساوی یه دونه. حالا اینجا همه رو میزنم اینم تبدیل میشه. برای تبدیل حداقل به یک USDP نیاز دارید، یک دونه این باید بشه یه دونه. ببینید به 23 دهم USDP. من مثلا روزانه میام روی مونولیکس میزنم اینجا به یه دونه که برسه فکر میکنم $1 میشه و حالا به USDP زده، گفته USDP رو به USDT تبدیل میشه. گفته حداقل یه دونه است. اینو به یه دونه که برسم روی همه میزنم تبدیل میشه به USDT و میره توی والتم. قسمت آفروالش بچه. قسمت PTCش که در PTC شما خب تبلیغ 30 ثانیه داره، مثلا روی تماشا میزنی، شروع تبلیغ رو میزنی و اینجا میبینی که ثانیه شمار خودش داره برامون زده و صبر میکنی تا تبلیغ تموم شه و این مقدار 1.5 سنتی که این بالا زده خودکار خودش میره توی والت. حالا این زیرش هم زده 3
203 حالا نمیدونم جریان اینو میریزه یا این 203 رو میریزه. الان با هم توی چند لحظه دیگه میبینیم 7 ثانیه دیگه تموم. بچه فاصله این ولتا واقعا طولانی میشه، ویدیو رو میدونم. خب مطالبه پاداش رو باید اول صبر کنم این کپچاش بیاد، کپچاش رو حل کنم که کپچاش زده بشه تا مطالبه روشن بشه. خب کپچاش که تقریبا همون کپچه قدیمه، اگه نت یاری بده سختی این کپچاش باید ببرم تو حلقه بذارم. خب وقت تموم است، متاسفانه گفته وقتش تموم شده، باید دوباره بزنم. این کپچاش سخته، خدا کنه از این کپچا بیاره. ای وای باز دوباره تو. خب بچه اینترنت یاری نمیکنه، یه خورده اینترنت اوضاعش خرابه الان، شلوغ سروران. خودتون اینو دیگه تست کنید دیگه، خودتون بزنید، خودتون به تبلیغ رو بزنید، کپچاشو حل کنید و ببینید آیا واریز میشه براتون. واریز که واریز میشه، خیالتون راحت، اینو که واریز میکنه. حالا نمیدونم چرا کپچاش درست حسابی نمیاد. خب اومد خودمش داخل، ببینید تایید میکنه. دوباره خب بچه ویدیو طولانی میشه، من اینو نمیزنم الان، فعلا اینترنتم یاری نمیکنه، اینو نمیزنم، خودتون تست کنید. خب تبلیغم کلی داره، برید حتما انجام بدید و انشالله که از این قسمت هم بتونید درآمدهای خوبی رو بگیرید. بچه این پایین هم تمام چیزایی که توی داشبورد ولته هست اون بالا بود، مثلا قسمت اینجا تاریخچه، نمای کلی، سواب، این پایین هم داره، مثلا اینجا هم داره. بازی هم که خودتون روش بزنید بازی مختلفی رو میاره و داخل این بازی البته باید فکر کنم پول بذاری که من اصلا توصیه نمی‌کنم توی بازیایی که رایگانه. حالا برید خودتون ببینید کدوم رایگانه، فکر نمی‌کنم رایگان باشه، پولیه. اگه پولیه نرید داخلش، من قبلا رفتم یه بار پولی بوده. این قسمت کسب درآمدم برای استیک بچه‌ها، استیک کردن رو باید جداگونه ویدیو بگیرم براتون چون الان دیگه طولانی میشه. جداگونه براتون میگیرم، اگه دوست داشتید استیک کنید. ارز فیورا روی شبکه بی ام بی تون اینا هستش که میتونید استیک کنید. قسمت بیشتر هم اگه بزنیم اینجا میگه که تنظیمات، مثلا برو پسورد تو تغییر بده یا کد اون برنامه اتنتیکیتور رو بزن. اونا رو انجام ندید، بذارید همینجوری ساده باشه بهتره. ایمیل و پسورد رو فقط داشته باشه، یادداشت کنید، تموم. این قسمت پشتیبانیه که روش بزنی میتونی هم از طریق ایمیل، از طریق بات، از همه طریق باهاشون صحبت کنی یا مثلا مشکلتو بهشون بگی. البته اومده خودشون حالت سوال و جواب گذاشته، اگه هیچی نبود دیگه باید خودت بیای پایین، حالا قسمت پشتیبانی رو اینجا باز دوباره پیدا کنی، روش بزنی و باهاشون صحبت کنی، یعنی ارتباط برقرار کنی. اگه خدای نکرده مشکلی داشتی اینجاست بچه‌ها، اینجا میزنی و با باتشون صحبت میکنی. حالت بات داره پشتیبانیشو و میاد باهاتون حرف میزنه، مشکلتون رو حل. خب سریعا بریم سراغ تلگرامی، ویدیو طولانی نشه از این بیشتر. خب بچه‌ها بریم ربات تلگرامش هم بهتون بگم. لینک رباتم توی وبسایت میذارم، میزنید و میرید ثبت نام انجام میدید. البته برای ربات تلگرام دیگه باید قندشکن رو روشن کنید. من قندشکنم که لینک ربات خرید قندشکن رو گذاشتم توی تلگرام، برید پیدا کنید. البته توی وبسایتم میذارم، برای همین ویدیو میذارم. خیلی ربات خوبیه، ایرانی هم هست. 170 تومن میدی یه ماهه، بهت کانفینگ‌های آلمان و ترکیه و دبی رو میده و میتونی بگیری و راحت بری هر توی تلگرام هر جا که دوست داشتی میتونی وارد بشی. خب اینجا وارد میشه توی ولت فاصله از طریق تلگرامش. وقتی که زدی استارت رو میزنی دیگه اینجا گزینه اوپن اینا برات باز میشه و روی اوپن میزنی. البته برای کسایی که تازه جدید اولین باره که میزنن اینجا این صفحه براشون میاد و قسمت ایمیل و پسورد اینو میگه بزن. اگه این صفحه براتون اومد، یعنی اینجوری اومد که همه صفر بود، شما باید اینجا روی این ستینگ بزنید. وقتی که روی این ستینگ زدید گزینه لینک اکانت، بچه لینک اکانت رو باید انتخاب کنید. این زمانی که شما مرورگر رو ساختی، یعنی توی مرورگر داری و میخوای تلگرامیش هم داشته باشی، روی این لینک اکانت میزنی و اینجا بهت میگه که
ایمیل و پسوردتو وارد کن. حالا برای من چون اینجا گفته بیا آن لینک کن، یعنی خارج بشو، نمیخوام خارج بشم. اینجا لینکو میدی، معذرت میخوام، ایمیل رو میدی، پسورد که توی مرورگر ساختی رو میدی، روی لینک اکانت میزنی. وقتی که زدی دیگه اتصال انجام میشه و هر موجودی که توی مرورگرت داری، توی ولتت داری، از طریق تلگرام هم همونه نشون میده. یعنی هیچ فرقی نمیکنه. الان بریم توی داشبورد من، اینجا ببینید من اونجا 8 و 34 داشتم، الان هم همونه، هیچ فرقی نکرده و با اون مرورگری که الان نشون دادم هیچ فرقی با هم نداره. فقط این توی تلگرام هنوز آپدیت نگرفته، آپدیتش همون قدیمیه، همون صفحات، همون پنجره قدیمی و همون صورته. اگه از آپدیت جدیدش حال نکردید میتونید برید از طریق تلگرام وارد بشید، واقعا شکن واریز برداشت هر کاری که دوست داشتید انجام بدید و واریز برداشت هم اینجا روی ولد میزنید توی تلگرام حالت قدیمش و اینجا روی هر ارزی که هست روی این 3 نقطه میزنی، قسمت ویدیو برداشت دپازیت هم که واریزه اینجا میزنی و واریز برداشت رو انجام میدی. پس تلگرامش هم همون آپدیت قدیمی، هیچ فرقی نکرد. خب امیدوارم بچه‌ها توضیحات کامل رو تا الان داده باشم و جایی رو از قلم ننداخته باشم. اگه جایی هم مونده و شما نمیتونید توی معذرت میخوام توی ویدیو هم نبود، توی کانال پشتیبانی من لینکش رو توی وبسایت میذارم. از این به بعد لینک همه کانال تلگرام رو توی وبسایت میذارم که راحت توش بزنید برید توی کانال مثلا رفرالگیری رادار که برای معرفی اپلیکیشن چیزی هست که من بررسی کنم، همه لینک ها رو توی وبسایت میذارم و اونجا بزنید وارد شید و مشکلی چیزی دارید اسکرین شات بگیرید، زیرش هم توضیحات رو بذارید تا من مشکلتون رو رفع کنم. تا یه ویدیو دیگه و درآمد دیگه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.